توجهات معنوی، یعنی واقعا بدون توجهات معنوی نمیشه، بدون توسل، بدون دعا، بدون نماز شب، بدون مراجعه خوندن صحیفه سجادیه نمیشه. اگر چنانچه آدم بخواد ارتباط قلبی خودش رو، ارتباط معنوی خودش رو با خدا حفظ نکنه و مراقبت نکنه از او، کار پیش نمیره. خدا رحمت کنه مرحوم حاج احمد آقا میگفتش که امام پیرمردی که اون وقتی که ایشون میگفت قریب 90 سال، مثلا 80 چند سال سنش، میگفت شبها که امام پا میشه و گریه میکنه و نیمه شب، دستمالای معمولی کفایت نمیکنه که اشکاشو پاک کنه. حوله دست رو خوش کنی، میگو برای امام دم دستش میذاره که اشکاشو با اونا پاک کن. خدا هم به او توفیق داد، کمک کرد. به خاطر همین معنویت، به خاطر همین استغاثه به خدای متعال و توکل به خدا و درخواست از خدا، شماها جوانید، دلهاتون پاکیزه است، گرفتاریتون کمتره و خیلی خوب میتونید این دلها رو متوجه خدا کنید، نمازها رو خوب بخونید، با دعا و توسلات انس داشته باشید، با ذکر ائمه علیهم السلام انس داشته باشید. و به خصوص من توصیه میکنم نماز شب رو تا اونجایی که میتوانید، ولو نتونستیدم یه وقتی مثلا قضاش رو ترک نشه، یعنی دنبال کنید اینها رو. اینا خیلی اثر میگذاره، نورانیت میده به شما و این نورانیت اون وقت به شما کمک میکنه در پیدا کردن راه. یه چیزایی رو انسان از این اون هم هر چی سوال کنه چیز کنه به درد نمیخوره، یعنی گاهی از یک کسی هم چیزی میشنوه اما در انسان اثری نمیگذاره. اگر اون نورانیت پیدا شد، اون دلها رو باز میکنه، انفتاح میده، بهجت معنوی به انسان میده. و شماها جوانید، شما از این جهت از ماها جلوترید، بهترید، آسونتره برای شما کار تا برای اینجا مرکز مقاومت است.